در این ویدیو با هم یاد میگیریم که چطوری ریسک بریوارد و وین ریت استراتژی خود برای سرمایه شخصی خود بهینه بکنیم که سودآورترین حالت ممکنه را به دست بیاریم. پس برو که بریم. Trader Plus. به کانال تریدر پلاس خیلی خوش آمدین. میخوایم راجع به دو موضوع صحبت بکنیم. اول اینکه ریسک بریوارد بالا بهتر است یا اینکه وین ریت بالا. یک جدول را آماده کردیم، راجع به این موضوع با هم صحبت میکنیم و همونطور در بخش دوم راجع به صحبت میکنیم که چطوری وین ریت و ریسک بریوارد استراتژی خود برای سرمایه شخصی خود بهینه بکنیم که یک حالت بسیار بسیار سودآور و حالت منطقی و نرمالی را به دست میاریم که این ما را از خیلی فشارها و از خیلی استرس ها رها میکنه. خیلی ها دنبال وین ریت بالا هسته، خیلی ها دنبال ریسک بریوارد بالا هسته. اصلا یک بحثی خیلی همینطور روانی به وجود آمده که حتما یک استراتژی باید وین ریتش بالا باشه، باید ریسک بریواردش بالا باشه که اگر ویدیو را کامل ببینین همین بحثا کامل برای شما حل میشه و خودتون میتونین که یک وین ریت یا ریسک بریوارد خیلی منطقی را روی سرمایه خود، روی همو هدف سرمایه خود مشخص بکنین و در یک حالت روانی بسیار بسیار آسوده بتونین که ترید بکنین. خب اینجا یک جدول را براتون آماده کردیم که برای ما نشان میده که یک استراتژی چی وین ریت داشته باشه یا چی ریسک بریوارد داشته باشه که در حالت سودآوری یا در حالت ضرردهی است. که در این قسمت اگر نگاه بکنین ریسک بریوارد 1 برای ما گفتن. ریسک بریوارد 1 همون رقمی که در ویدیو گذشته با هم بررسی کردیم، یعنی که اگر ما روی یک پوزیشن $100 ریسک میکنیم $100 ریوارد ما هسته. اون میشه ریسک بریوارد 1. خب ما برای که با ریسک بریوارد 1 موفق شویم باید که وین ریت ما بالای 50% باشه. در این قسمت اگر نگاه کنین این علامت‌های نارنجی یعنی که اینجا بریک ایونت هسته، یعنی سر به سر هستیم. و اینی علامت سرخ که هسته، جدولا همین تیبلای سرخ برای ما نشان میده که ما در این قسمت ضررده هستیم و اینی تیبلای سبز برای ما نشان میده که ما در این قسمت ها سودآور هستیم. خب در ریسک بریوارد 1 ما اگر وین ریت 50 داشته باشیم در اصل ما سر به سر هستیم و ریسک بریوارد 2 یعنی ما $100 از دست میتیم در عوض $200 به دست میاریم و اگر ما وین ریتمون 40 باشه یعنی که ما سر به سر یک خورده در سود هستیم، مثلا از سر به سر بالا هستیم. اگر وین ریت ما 35% باشه یعنی که ما سر به سر هستیم. مثلا اگر با ریسک بریوارد 2 شما 50% وین ریت داشته باشین یعنی که در حالت سودآوری هستین و اگر وین ریت 60 داشته باشین یعنی که خیلی خوب هستن و اگر 70 و 70 به بالا باشه یعنی که پروفشنال هستین، خیلی عالی هستین با ریسک بریوارد 2. پس برای کسایی که ریسک بریوارد 2 داره میتونه از 40 به بالا اگر وین ریت داشته باشه میتونه که سودآور باشه استراتژیشون و اگر ریسک بریوارد 3 داشته باشیم ما برای سودآوری حتما باید که وین ریتمون بالای 30% باشه، یعنی در حالت 30% اگر باشه سر به سر یک چیزی در سود هستیم. ولی اگر بتونیم 40% با ریسک بریوارد 3 بگیریم ما به حالت سودآوری میریم، یعنی استراتژی ما سودآور هسته. و اگر 50% باشه ریسک بریوارد 3 50% وین ریت داشته باشیم یعنی که ما کار ما خوب است، استراتژیمون خوب است. و اگر از 50% بالا باشه یعنی که پروفشنال هستیم، یعنی خیلی عالی هسته. و همونطور ریسک بریوارد 4 20% ما سر به سر هستیم، در 30% وین ریت ما در حالت سودآوری قرار داریم و اگر از 40 به بالا باشه ما کار ما خوب است، یعنی استراتژیمون خوب است. هرچی ریسک بریوارد بالا میره ما نیاز بر وین ریت پایینتر داریم. مثلا ریسک بریوارد 9 رو نگاه کنین که ما با 10% وین ریت میتونیم که در حالت سر به سری باشیم. اگر وین ریتمون 20 یا 30% باشه با ریسک بریوارد 9 میتونیم که در حالت سودآوری باشیم. و همونطور برعکس هم داریم. مثلا ما با ریسک بریوارد 2 به 1 یعنی $200 ضرر میکنیم در هر پوزیشن و $100 سود میکنیم، یعنی 2 تا ضرر میکنیم یکی سود میکنیم. در این حالت ما باید وین ریتمون 70% باشه. این در حالت 70% تقریبا ما سر به سر یا یک چیز خیلی کم در سود هستیم. یعنی برای که ما سودآور باشیم در این حالت باید که مثلا بالای 80% وین ریت داشته باشیم. پس هر چی این حالت نگاه کنین، در ویدیو گذشته ما راجبش صحبت کردیم، گفتیم که اگر استاپ خود بزرگ بگذاریم ما نیاز داریم که وین ریت خیلی بالایی داشته باشیم. مثلا ریسک بریوارد 5 به 1 نگاه کنین. مثال ما $500 ضرر داریم، $100 در عوضش سود داریم. این حالت مثلا اینجا $500 ضرر میکنیم اگر استاپ بخوریم، ولی اگر سود چه فقط $100 سود میکنیم. برای این کار، برای که ما با در حالت سودآوری قرار بگیریم وین ریت هم ببینین باید بالای 90% ما وین ریت داشته باشیم که در این حالت ما سر به سر یا سودآوری داشته باشیم.
7 تا ببینین 80%، 8 تا ببینین و 9 رو ببینین. در روی 90% ما چی هستیم؟ سر به سر هستیم. پس این حالت هسته که ما میگیم حتما ریسک به ریوارد در کنار وین ریت باید در نظر گرفته شود. مثلا شما یک استراتژی یعنی رقمی که ما در ویدیو گذشته راجعش صحبت کردیم، گفتیم که مثلا میگن که وین ریت 95 داریم. این 95 به درد هیچی نمیخوره. با 1 به 1 اگر وین ریت 60 داشته باشین، با این 90% هیچ فرقی نداره. اگر شما مثلا اینی حالت 5 در نظر بگیرین، مثلا 5 تا ضرر میکنین، این حالتی که مثال زدیم، مثلا ریسک به ریوارد 5 به 1 دارین، 5 تا ضرر 1 تا سود. و اینجا میبینین که روی 80% یعنی وین ریت 80% از 10 تا معامله 8 تاش سود میشه، 2 تاش فقط ضرر میشه. ولی میبینین که با وین ریت 80 حتی شما سر به سر هستین با ریسک به ریوارد 5 یا 4. و همونطور برعکس می‌بینیم که ریسک به ریوارد 1 به 4 اگر ما داشته باشیم 20% وین ریت، ما در حالت سربسری یا سودآوری هستیم. اگر 30% باشه ما در حالت سودآوری هستیم که این نسبت حتما باید که شما در نظر بگیرین. مثلا استراتژی خود وقتی که بک تست میکنین باید شما در نظر بگیرین که ریسک به ریوارد 3 وین ریتش مثلا 30 به بالا باید باشه، 40 باشه خوب است، 50 باشه عالی است، 60 باشه، 60 به بالا باشه پروفشنال است، عالی است. ریسک به ریوارد 3 مثلا برای ریسک به ریوارد 2 حتما بالای 50% باید که وین ریت داشته باشین که همون استراتژی شما یک استراتژی سودآور باشه. مثلا برای ریسک به ریوارد 1 حتما باید که وین ریت شما باید بالای 70% باشه. مثلا روی 70% شما در حالت سودآوری نرمال هستین، ولی اگر بالاتر از 70% 80-85 باشه یعنی که شما در حالت خیلی خوب هستین، یعنی پروفشنال هستین. استراتژی شما با ریسک به ریوارد 4 وین ریت چند داره؟ مثلا اگر وین ریت 50 داشته باشه بسیار عالی است و اگر وین ریتش بالای 50%، 60%، 70% باشه یعنی که او استراتژی بسیار میتونه که سودآور باشه. که این جدولی رو برای ما نشان میده که ما وین ریت چند باید داشته باشیم با ریسک به ریوارد چند. مثلا ریسک به ریوارد 5 اگر داشته باشیم وین ریت 40 میتونه که در حالت سودآوری باشه، یا 50% وین ریت میتونه که در حالت سودآوری باشه. که این جدول وقتی که ما مثلا از استراتژی خود بک تست میگیریم میتونیم که با این جدول به مقایسه بکنیم که ما ریسک به ریوارد چند با همین استراتژی خود بگیریم که در حالت سودآوری باشیم. خب در اسلاید بعدی اینجا میخوایم راجع به یک موضوع بسیار مهم صحبت بکنیم، چگونه نسبت وین ریت و ریسک به ریوارد خود تنظیم بکنیم. مثلا ما ریسک به ریوارد 4 داریم، ریسک به ریوارد 5 داریم. ببینین همون جدول دوباره اینجا خورد چه آوردم. مثلا ریسک به ریوارد 1 ما وین ریت 60% در حال سودآوری هستیم و همونطور بقیه شکل در اونجا براتون توضیح دادم. خب ما این چی رقم تنظیم بکنیم؟ ببینین یک روش بسیار ساده رو براتون اینجا آموزش میدم. خب ما اینجا یک استراتژی رو همونطور فرضی مثال در نظر گرفتیم. مثلا من یک استراتژی دارم که اینی حالت هسته، وین ریت 50%، ریسک به ریوارد 1 به 4، یعنی ما در این قسمت هستیم، در حالت سودآوری خوب هستیم. خب حالا ما میخوایم میره ادغام بکنیم با مدیریت سرمایه خود. خب ما وین ریت 50% داریم، ریسک به ریوارد 4 داریم و حال ما چطوری همین وین ریت و ریسک به ریوارد خود بیم یک حالت بهینه شده را در نظر بگیریم. چطوری رو بیم با هم ترکیب بکنیم که همون حالت سیف و بهترین حالت شه به دست بیاریم که ما میتونیم میره از اینی روش که خیلی روش ساده هسته همون حالت بهینه خودمان به دست بیاریم. خب ما اینجا میایم سطحی ترین یعنی پایین ترین حالت ممکنه رو در نظر میگیریم. اولین چیزی هسته که هدف سود خود مشخص بکنین. یعنی چی هدف سود خود مشخص بکنین؟ ما مثلا فرض کنین که یک سرمایه $10,000 داریم. خب هدف ما این است که از همون ویدیوی سود مرکب اگه دیده باشین ما گفتیم 10% فقط سود ماهیانه میتونه که حساب ما را چطوری رشد بده. یعنی 1 سال 2 سال اگر بخوایم روی یک حساب فقط ماه 10% سود بکنیم حسابمون از این رو به اون رو میشه، یعنی میتونیم خیلی سریع حساب خود افزایش بدیم و باید تبدیل بکنیم به یک حساب بسیار بزرگ. که اگر ویدیوی سود مرکب ندیدین لینک شدم بالا میگذارم حتما ببینید. خب ما اینجا اومدیم $10,000 در نظر گرفتیم، 10% سود ماهیانه رو در نظر گرفتیم و بدترین حالت ممکنه ما در روز فقط یک ترید در نظر گرفتیم. در هفته ما 5 روز کاری داریم، 2 روزش تعطیل هسته در بازار فارکس. فقط روز یک ترید ما میخوایم که انجام بدیم که میشه 20 ترید. 20 ترید در ماه ما میخوایم که انجام بدیم.
و از این 20 ترید ما چون که وین ریت ما 50% هسته، از 20 ترید 10 تایش استاپ میخوره، ریسک بروارد ما چی هسته؟ 4 هسته. پس اینجا ضرر ما میشه از همین حساب $10,000 ما ریسک خود 1% یعنی $100 در نظر گرفتیم. ریسکمون 1% هسته. از همین حساب $10,000 ما $1,000 ضرر میکنیم چون که ما 10 تا استاپ خوردیم و از این طرف ما 10 تا دیگه هم سود کردیم. در مجموع سود ما میشه $4,000 با ریسک بروارد 4، وین ریت 50%. خب اینجا هدف سود ما چند بود؟ 10% بود. پس ما نیاز نداریم که $4,000 در ماه سود بکنیم. ما نیاز داریم که فقط $1,000 در ماه سود بکنیم. حالا ما $3,000 اینجا داریم. این $3,000 را میتونیم چیکار بکنیم؟ میتونیم روی دو تا چیز هزینه بکنیم. هزینه یعنی چی؟ یعنی که مثلا الان شما فکر کنین استراتژی شما وین ریت 50 داره. شما میخواین همین استراتژی خود بهینه تر بکنین، وین ریت خود بالاتر ببرین. برای که وین ریت خود بالاتر ببرین باید که ریسک بروارد خود یک پله کم بکنین. مثلا میخواین که وین ریت خود 60% بکنین، پس ریسک بروارد خود باید که یک کمی پایینتر بیارین. مثلا ریسک بروارد 3 بگیرین. ریسک بروارد 3 اگه بگیرین سود شما میشه $3,000 و همونطور $2,000 دیگه هم اضافه دارین. پس شما برای که بتونین یک حالت سیف تری را برای اکانت خود ایجاد بکنین، ما 1% ریسک در نظر گرفتیم. یعنی $100 در هر پوزیشن ما اگه استاپ بخوریم ضرر میکنیم. ما میخوایم میرم کمتر بکنیم. ما میکنیم میره 0.5%. مثلا $50 در هر پوزیشن اگر استاپ بخوریم برای ما اوکی هسته. پس ما مییم مثلا $1,000 سود خود از اینجا میپرانیم، اینا میکنیم مثلا $2,000 سود و میم امی ریسک خود هم کم میکنیم 0.5%. پس اینجا چی تغییرات آوردیم؟ ریسک بروارد خود کردیم 3 و حجم خود هم نصف کردیم که استاپ های ما شبه مثلا 0.5%. پس با این کار ما میتونیم که وین ریت خود مثلا تبدیل بکنیم به 55-60%. مثلا فرض کنیم ما در این قسمت یک پوزیشن سیل میگیریم، ریسک بروارد 4 ما میشه در اینی کف، اینی قسمت حتما باید بازار بیه که ما ریسک بروارد 4 خود بگیریم و اگر ما بیایم ریسک بروارد خود به جای 4 3 بگذاریم، مثلا میشه اینی قسمت همون پوزیشنی که ما اینجا سیل کردیم در اینی قسمت تیپی میشه. پس این میه وین ریت ما را افزایش میده. ممکنه بازار بیه از این قسمت مثلا از اینی ناحیه ها برگرده به سمت بالا و استاپ ما را بزنه. پس ما با کم کردن ریسک بروارد خود ما میتونیم که وین ریت خود افزایش بدیم. پس ما اینجا آمدیم 10% هدف سود ماهیانه مشخص کردیم و استراتژی ما این توانایی را داره که 20 تا ترید در ماه برای ما بده و وین ریتش 50% هسته، ریسک بروردش 4 هسته. ما اینجا سود زیادی داریم کسب میکنیم. ما برای که خودمان را راحت تر بکنیم، مثلا ریسک بروارد 4 ممکنه که از لحاظ ذهنی ما را خورده اذیت بکنه. ما برای که کمتر اذیت شویم میم ریسک بروارد خود یک پله کمتر میکنیم مثلا 3 و همونطور ریسک ما 1% زیاد هسته. ما میم ریسک خود هم کم میکنیم. چرا؟ چون که ما اینجا دستمون باز هسته. ما $1,000 سود نیاز داریم ولی داریم $4,000 سود میکنیم. پس ما میم $1,000 میگذاریم روی از اینکه ریسک بروارد خود کمتر بکنیم، در عوض وین ریت خود بالا ببریم و همونطور ریسک خود هم میتونیم که نصف بکنیم. مثلا ما هر وقت که استاپ میخوریم به جای $100 میم $50 ضرر میکنیم. این از لحاظ روانی روی ذهن ما فشار کمتری وارد میکنه. و همونطور مثلا شما این بک تست میکنید میبینید که تقریبا 50% مواقع یا مثلا از هر 2 ماه یک ماهش مثلا 20 تا ترید در یک ماه رو شما نمیتونین پیدا بکنین. مثلا بعضی ماها میشه 15 تا ترید در ماه. پس شما اینجا یک منطقه امنی دارین که اگر بعضی روزها ترید گیرتون نیامد، مثلا روزهای جمعه را شاید شما اصلا ترید نکنین. پس اینجا شما یک حاشیه سودی دارین که میتونین حتی اینی را شما به این درگیر بکنین. شما میتونین وین ریت خود با کم کردن ریسک بروارد خود افزایش بدین و همونطور تعداد تریدای خود، مثلا شما در بک تست وقتی میگیرین ماکسیموم شما این هسته که 20 تا ترید در ماه میتونین که بزنین. پس شما میین یک پله پایینتر میرین، مثلا میگین که 15 تا ترید در ماه. شاید مثلا هفته 3 روز شما تعطیل باشین، مثلا جمعه ها هم تعطیلین، شنبه یک شنبه که بازار تعطیله، جمعه ها هم شما کار نمیکنین، دوست ندارین کار کنین. پس شما از همین حاشیه سودی که در اینجا کسب کردین میین روی وین ریت، روی ریسک و روی تعداد معاملات خود تاثیر میتونین که بگذارین. این بهترین حالت است که ما میتونیم همین ریسک بروارد و وین ریت خود در حالت منطقی و نرمال تبدیل بکنیم
که ما انشالله در ادامه مباحث مدیریت پوزیشن هم یاد میگیریم که همین سود خود ما میتونیم مثلا با تریلینگ استاپ، با ریسک فری کردن، مثلا ریسک بروارد 3 ما مثلا وین ریت 60% هسته. پس ما مییم 50% پوزیشن خود روی ریسک بروارد 3 میبندیم چون وین ریت 60% هسته. یعنی 60% مواقع ما میتونیم در وین ریت 3 برسیم. ما مییم مثلا 50% پوزیشن خود اینج خارج میکنیم و استاپ خود تریل میکنیم به بالا. که اینا مباحث مدیریت پوزیشن هسته. یعنی وقتی که ما پوزیشن باز میکنیم اونجا مییم ریسک فری کردن، تریلینگ استاپ کردن، تارگت گذاری کردن، اینا مراحل هسته که ما بعد از باز کردن پوزیشن انجام میدیم که ایره در مباحث مدیریت پوزیشن خدمتتان عرض میکنم در ویدیوهای بعدی که فعلا ما داریم راجع به این صحبت میکنیم که چطوری وین ریت و ریسک بریوارد خود با همین میزان سرمایه خود یا با سرمایه خود ادغام بکنیم. یعنی ما مدیریت سرمایه خود با وین ریت و ریسک بریوارد خود باید که مچ بکنیم. یعنی وین ریت ما و ریسک بریوارد ما و هدف سود ما یا سود انتظاری ما باید که بخونه با همین ریسک بریوارد ما. مثلا ما اگر 10% سود میخوایم در ماه ولی ریسک بریوارد ما مثلا 1:1 وین ریت ما 60 باشه، اصلا خیلی سخت است دیگه همچین چیزی، کار خیلی سختی است. یا مثلا اگر تعداد پوزیشن های ما مثلا به جای 20 تا باشه 5 تا پوزیشن در ما گرفته بیشتر نمیتونیم، پس این کار میتونه خیلی سخت باشه. پس ما باید که راجع به وین ریت، ریسک بریوارد و تعداد پوزیشن هایی که در ماه میتونه استراتژی ما به ما بده حتما باید که معلومات داشته باشیم که ای از کجا به دست میاد، ای از بک تست به دست میاد. مثلا روی 1 ماه بازار، 2 ماه بازار، 3 ماه بازار اون میم هم فوروارد تست هم بک تست میکنیم و این چیزا به دست میاد که مثلا وین ریت ما چند است، ریسک بریوارد ما چند است و تعداد پوزیشن هایی که مثلا در هر ماه ما میتونیم بگیریم چند هسته. مثلا اگر همین ریسک بریوارد 4 ما 5 تا پوزیشن بیشتر در ماه گیر ما نمیاد، پس این نمیتونه همین سودی 10% که ما داریم یا همین هدفی که ما داریم برای ما محقق بکنه. پس ما اینجا میفهمیم که این استراتژی به درد ما نمیخوره. مثلا یک استراتژی دارین ریسک بریوارد 2 داره و وین ریتش 40% هسته، این هم نمیتونه مثلا همین هدف 10% رو برای ما محقق بکنه. پس این استراتژی به درد ما نمیخوره. یعنی اصلا اون استراتژی رو دور بنداز. یک همچین حالتی داره. پس ما وقتی که یک سرمایه‌ای داریم، یک هدف سودی داریم، این هدف سود یعنی اصلا تکلیف برای ما روشن میکنه. مثلا برای ما میگه که آقا ما 10% سود میخوایم، یا اصلا فرض کنید که شما میخواین با همین استراتژی میخواین 40 پاس بکنین، باید شما همین استراتژی خود وین ریت و ریسک بریوارد داشته باشین و تعداد معاملات خود حتما باید داشته باشین که مثلا 40 وقتی 8% سود در ماه میخواه شما میتونین اون رو پوره بکنین یا نه، چند تا ترید در ماه میتونین بزنین که همون 10% پوره شوه. اینا چیزایی هست که حتما شما باید که ازش اطلاع داشته باشین که انشالله در ویدیوهای بعدی ماریم روش بک تست کردن و چیزهایی که ما باید از بک تست باید مثلا به دست بیاریم، اینا رو همیشه راجبش صحبت میکنیم. و همونطور راجب مدیریت پوزیشن که مفصل دیگه، یعنی خیلی مفصل با هم دیگه صحبت میکنیم که وقتی ما پوزیشن رو باز میکنیم چطوری اون رو مدیریت بکنیم و همونطور راجب حجم، مثلا حجم خود چطوری تنظیم بکنیم که استاپ ما شوه $100، مثلا استاپ ما شوه $50. اینا رو همه رو دیگه راجبش مفصل صحبت میکنیم. خب عزیزان، امیدوار هستم که این ویدیو به درتان خورده باشه. اگر ویدیو رو دوست داشتین ویدیو رو لایک بکنین و کانال ما رو با دوستا و عزیزانتان معرفی بکنین. با تشکر که تا این لحظه همراه ما بودین. تا ویدیوی دیگر، خدا نگهدارتون.